تموم شدن استان سیستان و بلوچستان به خاطر سیاست آمریکایی که پهلوی ملعون دست خندان. آفرین. این پهلوی ملعون مال 50 سال پیش داداش. ملت سیستان محرومن به خاطر سیاست پهلوی. 40 سال ما چه غلطی میکردیم؟ 50 سال پیش این امارات که میبینید یه بیابونی بود که علوفه اسباشون هم ما میدادیم. گوش کن، پهلوی مال 50 سال پیشه. 50 سال وقت داشتی اونجا رو از محرومیت در نیاوردی. حالا هرچی میشه پهلوی ما میگیم شما تو این 40 50 سال چیکار کردید؟ پهلوی کیه؟ مثل دولت‌های ماست. هیچ کی چیو گردن نمیگیره. اصلا گردن نگیرتر از رئیس جمهورای ما نداریم. هر کی میاد میگه قبلی گند زد. بابا یکیتون بیاد گردن بگیره دیگه. بالاخره یک کیم بلا رو سر اقتصاد این کشور هیچ کی گردن نمیگیره. الانم که شما میگی آره این سیاست خب شما چرا دنبال سیاست پهلوی را افتادی؟ اونجا میگن مدرسه نداره، تو کپر درس میخونن. اینم پهلوی درست نکرد، شما درست میکردی. جاده نداره. این مدرسه میلیاردی بزنیم برای 8 دانش آموز. آفرین. برای 8 دانش آموز مدرسه 100 میلیاردی بزن. به جای این دزدیایی که میکنن آقازاده‌هاشون تو اروپا آمریکا چرا نمیارزه؟ ما راضییم بزنید شما براش. زمان شاه آقا تموم شد، یارو تموم شد رفت. بنده با هیچ ظالمی در ظلم شراکت نمیکنم. هیچ ظالمی. گوش کن، سیاست که شما میخواید آفرین. پس شما یکی ها میخواید حرفا شما رو بزنه. تلویزیون 14,000 میلیارد بودجه امسالش بوده. 14,000 میلیارد کلی شبکه تلویزیون و رادیو و ماهواره و همه چی داره. شبکه مساجد تا دلت بخواد از این هیئته که حرفا شما رو بزنن. ما اینجا حرفا خودمون رو میزنیم داداش. یعنی سیاسی میگیم همینی که میگیم. نه همینو میگیم که میگیم. سیاسی هم میگیم، سیاسی خودمونو میگیم. تمام. شما که نمیتونی بیا اینجا به ما بگی چی بگو چی نگو، که اندازه کافی حرفایی که شما میخواید جای دیگه میزنن.